حضرت نوح علیه السلام هم پیغمبر خداست، زنش کافر بود. حضرت لوط علیه السلام هم پیغمبر بود، زنش کافر بود. در هیچ جای آیه و دلیل نیامده که زن پیغمبر باید حتما معصوم باشه. ولقد کان لکم فی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اسوه حسنه. اون کسانی که زنشان خوبه برای اونها اسوه شدن راحته، برای اونها که زنشان منافقه اسوه شدن سخته. وجه دیگرش اینه که چون ابوبکر و عمر بدترین دشمنان رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بودند، به امید این که از رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم صاحب اولاد بشوند، دخترانشان دختر دادن به رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، به این طریق بتوانند حکومت را بگیرند. دشمنی شدید در اون زمان علنا بر علیه رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نمی‌کردند و این حکمت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم بود که هم دشمنی همچین دشمنان خود خنثی نمود. اینا در انتظار این که صاحب اولاد بشه دشمنی علنی نمیکنه. از اون طرف صاحب اولادم نساخت اینا. از اون طرف سوره تحریم را آورد، سوره حجرات را آورد، دلیل کفرش.